به نام خدا. سلام، به کانال نورا خوش اومدید. آموزش بافت قلب رو داریم. بریم با هم این قلب های زیبا رو ببافیم. برای شروع نخ رو دور قلاب میندازیم و با این تا انگشت نگه میداریم. 2 زنجیره میزنیم، نخ رو میچشیم و یک حلقه ایجاد میشه. 2 زنجیره میزنیم و روی زنجیره دومی 6 پای کوتاه میبافیم. یک نخ برای نشانه نگه میداریم. برای شروع رج دوم روی هر پایی که داریم 2 پای یک جا میبافیم. 6 پایه داشتیم، توی رج دوم میشه 12 پایه. برای شروع رج سوم 1 پای تک میبافیم، 2 پای یک جا. 1 پای تک 2 پای یک جا رو تا آخر رج ادامه میدیم. توی این رج پایه ها میشه 17 پایه. برای شروع رج چهارم ساده بافی میکنیم. ما از رج 4 تا رج 6 3 رج ساده بافی میکنیم. 18 پایه داشتیم که این 18 پایه رو تا رج 6 ادامه میدیم. عزیزم که بشماریم 6 رج ما بافتیم. یه نمونه دیگه به همین شکل میبافیم. روبروی هم قرار میدیم. قلاب رو میبریم داخل و یک نخ در میاریم. 3 پایه به شکل روبرو میبافیم. ما رو هر پایه که داریم یه دونه پایه میبافیم. ما 36 پایه داشتیم که 6 پایه‌شو برای متصل کردن بافتیم و 30 پایه دیگه برامون مونده. این 30 پایه رو 30 پایه میبافیم، یعنی روی هر پایه یک پایه میبافیم. به این قسمت که از بافتمون رسیدیم باز روی هر پایه یک پایه میبافیم. برای رج 8 ساده بافی میکنیم.
ما رو هر پایه‌ای که داشتیم دوباره یک پایه میبافیم. این 30 پایه رو دوباره تکرار میکنیم. همراه بافت این نخ نشانه رو نگه دارید که بافت رو گم نکنید. برای بافت رجه 9 5 پایه تک میبافیم، یک پایه کم میکنیم. 5 پایه تک، یک پایه کاهش برای رجه 9. برای کاهش قلاب رو میبریم داخل، یک نخ در میاریم. دوباره قلاب رو روی پایه بعدی میبریم داخل و یک نخ در میاریم. حالا این 3 نخ رو یکی میکنیم. این بافت رو تا آخر رج ادامه میدیم. این نخ رو حتما باید همراه بافت با خودمون بیاریم که بافت رو گم نکنیم. برای بافت رج 10 4 تا پایه تک می بافیم، یک پایه کاهش. 4 پایه تک، یک پایه کاهش رو تا آخر رج ادامه میدیم. بافت رو از الیاف پر میکنیم. اینجا چون بافت جمع میشه باید الیاف بذاریم که وقتی بافت جمع میشه دیگه سخت میشه برای الیاف گذاشتن. برای بافت رج 11 3 پایه تک می بافیم، یک پایه کاهش. 3 پایه تک، یک پایه کاهش رو تا آخر رج ادامه میدیم. برای بافت رج 12 2 پایه تک می بافیم، یک پایه کاهش. 2 پایه تک، یک پایه کاهش رو تا آخر رج ادامه میدیم.
دوباره باید الیاف بذاریم چون اینجا کار بسته میشه، باید الیاف بذاریم. اینجا خیلی سخته برای الیاف گذاری، باید از قلاب یا هر وسیله دیگه‌ای که هست کمک بگیریم. برای بافت درجه 13 یک پای تگ میبافیم، یک پای کاهش. با آخر رأس چه رسیدیم دیگه ما کاهش میبافیم، یعنی تمام پایه ها رو با کاهش کار رو جمع میکنیم. خب اینجا دوتایی که کردیم و بافتمون بسته شد. نخ اضافه رو قیچی میکنیم. اینم از بافت قلب ما. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، نظراتتون رو حتما کامنت کنید و برای دیدن ویدیوهای بعدی ما و حمایت از ما حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی